شما کدام غیرت از زیر دارین که میاین از اسلام گپ میزنید؟ کدام شهامت از زیر دارین که میاین از مبارزه علمی و قدمی صحبت میکنین؟ کدامت به اساس قلم و تقوا و صاحب مهربانی و افتخار و غیرت و شهامت به قدرت رسیدین؟ کلت بغیرت هستین. من ذره ذره تا نمیشناسم. 9 سال که شما ما وقت تیر کردیم خبرنگار بودیم. اگه عطا محمد نورت است، اگه ظاهر قدیرت است، اگه لاله امیدزایت است، اگه معین است، این کل دوزا. امروز او بیادر مسعود چی نام داره؟ احمدزیا مسعود. این که 52 میلیون دلار در میدان هوایی دبی گرفته شد. شرم از برتان. خدا و راستی خجالت بکشین. برین وضو کنین، نماز بخونین، بگین خداوندا توبه، ما دوز هستیم، ما دوزی کردیم، ما را ببخش. پیسه را پس بدین به حکومت، یک زندگی آبرومندانه بگیرین. برین یک جای یک دکان جور کنین. برین یک جای یک کار غریبی در یک مکتب یک 4 نفر درس بدین. اینی غیرت است، اینی شهامت است، اینی مسلمان واقعی است که به کسی ضررتان نرسان. شما خود دوز هستین. من نمیشناسمتان. من فردتا میشناسم. فردتا. یک دوز دیگه که تا حال شما هیچ رو نمیشناسین، باز محمد احمدی نام داره. معین مبارزه علیه مواد مخدر وزارت داخله بود. میلیون ها دلار اختلاس داره. 2 3 4 خانه رو تنها دمی 15 سال در وزیر اکبرخان خرید. هر دوزی که اگر از شمال است، اگر از جنوب است، اگر از شرق است، اگر از غرب است، افشا کنید. بشش نگید. اگر لاله امیدزایت است، اگر عزیز ظاهر قدیرت است، اگر معینت است، اگر بیادر مسعود است، اگر قماندان عطا محمد نور است، اگر قماندان عبدالله کل از یا پیش ما یک حیثیت داره. یا وحدت دوزاست، یعنی یک جمع از دوزای انجای شدن، باز وحدت صاحب یکیش در قندار چیخ میزنه صاحب که بیاین نه و اشرف قوم پرستی میکنه، دیگهش در بلخ چیخ میزنه ما حکومت چپا میکنیم. برادر، طالب هم میگه که ما حکومت چپا میکنم، داعش هم میگه که ما حکومت چپا میکنم. طالب میگه ما امارت اسلامی میخوایم، داعش میگه که ما خلافت اسلامی میخوایم. جمعیت چورچی میگه هم من حکومت هستم، هم دوزی میکنم، باز هم که مرا پس برکنار کردی ما حکومت چپا میکنم. خب ولی آفرینت، مردم افغانستان احمق فکر کردی. این جوانای 15 ساله است که گپش بیتی به نام قوم، به نام سم، به نام مذهب رهبرا بچه‌تان در انگلیس روان کنین، به عشق عاشقی و به درس و تحصیل اولاد غریبه بکشین. تو بگی سلام بگی تا اومد نور چند نفر پشت استاد میشن. با خدا می روز اول که جات نفر بکشی 300 نفر، روز دوم 100ش میمونه، روز چهارم شاید 1 نفرم پشت نمونه. تمام خودت کرده بچیت خاط موندی. دستایت حکومت انت در پشترت بسته میکنه. افسوس که ما بجای اشرف غنی بغیرت نیستیم. اشرف غنی هم بغیرت است. یا عطا محمد نور خب چی نام داره؟ حنیف اتمر. تو خو غیرت لري و حنیف اتمر. لاسنه د مسیح ولی د شاته وټړه په بلخ باندې قومنده وکړه. څنګه ته 1.5 میلیون پوج لري، یو لنډغر والی نشي نیولای، یو لنډغر قومندان نه د کندهار نشي نیولای، یو څلور پیځه لنډغر په کابل کې نشي نیولای. خو تاسو کې دغه ایمان نشته، دغه غیرت نشته، دغه شهامت نشته، ځکه تاسو خرڅ شوي. تاسو کې نه چودري چې امریکا تاسو ته شوي وي، د امریکا په خوښه وده تاسو کار کوئ. اشرف غنی کته د امریکا په خوښه عطا محمد نور نیسي، د امریکا په خوښه جنرال رازق لري کې تم ملي خاینه. هر افغان چې ظلم کړی په افغانستان کې، هر افغان چې غلا کړی، هر افغان چې ځکه غصب کړی، د راوی نیسي د قانون منګولو ته وسپاره. کاغذ زم که زما ورور دی، که زما مور دی، که زما پلار دی، راوی نیسه، په خپل راونیسه، پم دی اردوی ونیسه، پم دی ملي امنیت ونیسه، پم دغه کسان راونیسه. محکمه که علنی محکمه که د افغانستان خلک ډیر نور زوریدلی د دغه لوچکانو له لاسه، ډیر زوریدلی د دغه لنډغرو له لاسه. اشرف غنی ته لنډغر مشر، کرزی لوچک مشر و غل مشر و که ته لنډغر مشر به موږ تا سره هم ګورو. همدغه رقم مې درته کمپاین کړی، هر کې مې دننه کړې دا ټول افغانستان در باندې کړي. والله او بله چې کابل ته راشم او ودې نیسم، دغسې نیسم او دومره شی هم نه یم وژنم، دقسې خورم دی وچ. اشرف غني که ته چې دا لوچکان محکمه نه کړي، د افغانستان د خلکو وینې څکلي دي دوی. 15 کلونو د نړۍ میلیارډونه ډالر په افغانستان کې راغلل، دا څه شول؟ و زما کونډه مور د سړک په سر ده، زما کونډه یتیم ورور بوټان رنګوي، او د دغو رهبرانو جاهلانو زامن په امریکا او کاناډا کې چکر وهي، په اروپا کې چکر وهي، او صاحب چې کله قدرت مسله شي بیا خلک راټول اله کې اسلام د خطر است. واه واه
خوب اسلام در خطر است، نه جیبت بچیم در خطر است. اسلام در خطر نیست. دین مقدس اسلام هر کس در هر نقطه کره زمین میتونه عبادت خداوند بکنه. جیبت در خطر است، جیب خودت در خطر است، جیب بچت در خطر است، جیب نسل آینده در خطر است. از پول حرام تغذیه شدی. ونان مشوره نیک بسیار برادرانه من نه چاپلوس اشرف غنی هستم، نه چاپلوس عطانی فاطمه هستم، نه چاپلوس استاد عطا محمد نور هستم. من مردی به عنوان خبرنگار آزاد گپ خودم میزنم برات. بسیار مردانه خواهد بود، بسیار با شهامت خواهد بود که خودت از ولایت بلخ بیرون شوی، بان که یک آدم پاک، یک آدم صادق، یک آدم با نیت خیر بیای و مردم خدمت کنه. در غیر از اون نه زور مسلحانه را داری، نمیتونی سلاح بگیری، نمیتونی در کوه بالا شوی، نه علمیت از این داری که تو در ارگ بیایی. یعنی رسیدن بر یک قدرت علمی میخواه، یک تفکر عالی میخواه، یک نفر که علمیت داشته باشه، دانش داشته باشه، اخلاق داشته باشه، تربیت داشته باشه، مبارزه سیاسی سالم کرده باشه، دستایش به خون ملت آغشته نباشه، مال بیت المال نخورده باشه، دزد نباشه، زمین غصب نکرده باشه، خبرنگارا را نکشته باشه، اون کس میتونه برگ ریاست جمهوری را پیدا کنه. او که جاسوس باشه، جاسوس ایران باشه، جاسوس پاکستان باشه، بیادر خود کشته باشه، افغان خود کشته باشه، خبرنگار کشته باشه، زمین غصب کرده باشه، چور کرده باشه، مال بیت المال خورده باشه، او برگ ریاست جمهوری ارمان به گور خود میبره. نسلت به گور خود میبره. ایره ما برای چلنج میتم. نسلت ارمان به گور میبره که برگ ریاست جمهوری بره. هر بسیار مدافعین داره که از خود دفاع بکنه. 4 تا طالبی که لچک و بی پدر آق پدر مادر مثل شما بود سرطان ایلا کردیم تا کولاب دواندیتان. تو چطور میای ارگ میگیری؟ ارگ جای لچکان نیست، ارگ جای لندگران نیست دیگه. ارگ جای انسانای با شخصیت است، انسانای با غرور است، انسانای با افتخار است، انسانای دانشمند است. ارگ جایی است که انسان تربیت شود. از اینجا وقتی که بیرون برای واقعا بگه که من یک مکانی آمده بودم که اینجا مکان علم بود، دانش بود، فهم بود، مبارزه علمی صادقانه بود. ما با کو بالا نمیشیم، با ارگ میریم. تو را مردم در یک ولایت نمیمانه. 4 تا طالب دیگر اردو را سر روان کنیم میگروز ایران میری. با خدا که تو در افغانستان بونی. حتی محمد تو با کدام غیرتت، با کدام شهامتت تو میری روز خمینی رو تجلیل میکنی؟ مگر غازی امان الله خان غازی نبود؟ مگر مزیدی خان یک قهرمان نبود؟ او بی‌وجدان. چرا؟ من خدا سال 91 تا از دیزیکم دیده بودم. خدا بخشه جناب داوود هم زنده بود تو وقت. در سال چی آمده بودیم ببخشید مزار شریف جنده بالا. اتر خونه بودی، بسیار یک عالم شریف بودی. پیسه بسیار ذلیل میسازه انسان. پیسه بسیار انسان بی‌غیرت میسازه. پول، پیسه، موقف، شهرت بسیار انسان ذلیل میسازه. ما که نه پیسه دارم، نه میخوایم که پیسه دار شوم در دنیا، ولی من شهامت از این دارم پشت هر مجرم